شده تا حالا یهو وسط روزمرگی یه سوال عجیب غریب بیاد تو سرتون؟ مثلا اینکه اصلا چرا من اینجام؟ یا این همه بدو تهش چی میشه؟ یا حتی ساده تر، این حجم از تبلیغات چیپس و پفک واقعا برای سلامتی جامعه لازمه؟ اگه آره، تبریک میگم. شما همین الان یه قدم کوچولو تو دنیای فلسفه برداشتین. سلام رفقا. امروز قراره یه سفر هیجان انگیز داشته باشیم به دنیای فلسفه. نترسید، قرار نیست با کلمه‌های قلمب سلمب و بحثای حوصله سربر مختون رو بخوریم. برعکس، میخوایم ببینیم این فلسفه‌ای که اسمش اینقدر گنده است چطوری میتونه تو زندگی روزمره‌مون به کار بیاد و حتی گاهی اوقات یه لبخندم رو لبمون بیاره. خب، اول از همه بریم ببینیم فلسفه یعنی چی. به زبون خیلی خودمونی، فلسفه یعنی عشق به دانایی، یا بهتر بگم کنجکاوی سیری ناپذیر درباره همه چیز. فیلسوف‌ها آدم‌هایی بودن و هستن که به جای اینکه جواب‌های آماده رو قبول کنن، همیشه دنبال چرا و چطور بودن. مثل اون بچه تخس و کنجکاوی که تو هر جمعی پیدا میشه و امون از سوال پرسیدن نمیده. حالا این کنجکاوی‌ها تو شاخه‌های مختلفی خودشونو نشون میدن. بیا چند تا از اصلیاشو با هم یه نگاه بندازیم. 1. متافیزیک. اولین غول مرحله آخر، متافیزیک. اسمش ترسناکه نه؟ ولی کارش خیلی هم عجیب نیست. متافیزیک به چیزایی میپردازه که فراتر از دنیای فیزیکی و مادی ماست. سوالایی مثل واقعیت چیه؟ آیا چیزی به اسم روح وجود داره؟ زمان واقعاً خطیه؟ یا مثل یه توپ قلقلیه؟ فکر کن رفتی رستوران، یه پرس چلو کباب مخصوص سفارش دادی. متافیزیک اینجا میاد میگه این چلو کباب واقعاً وجود داره؟ یا فقط یه تصور از چلو کبابه؟ اصلا وجود داشتن یعنی چی؟ اگه کسی نبینتش بازم چلو کبابه؟ البته امیدوارم قبل از اینکه به جواب این سوالا برسی چلو کبابتو بخوری که از دهن نیافته. بریم سراغ داداش کوچیکه متافیزیک، یعنی معرفت شناسی. این یکی کارش با دونستن و شناخته. چطوری میفهمیم یه چیزی درسته یا غلط؟ از کجا معلوم چیزایی که میبینیم و میشنویم واقعیه و توهم نیست؟ مرز بین باور و دانش کجاست؟ مثال واقعی، یادتونه یه زمانی همه فکر میکردن زمین صافه؟ معرفت شناسی میاد میگه اون موقع بر اساس چه شواهدی این فکر رو میکردن؟ چی شد که فهمیدیم گرده؟ اصلا از کجا مطمئنیم الان اشتباه نمی کنیم و یه روزی بچه هامون به باورای ما نمیخندن؟ یه جورایی مثل کاراگاهیه که دنبال سرنخهای واقعی برای رسیدن به حقیقت میگرده. خب این یکی دیگه خیلی با زندگی روزمره‌مون گره خورده. اخلاق. چی درسته؟ چی غلطه؟ باید چی کار کنیم؟ چی کار نکنیم؟ وقتی منافعمون با منافع بقیه در تضاده، کدوم راهو انتخاب کنیم؟ دروغ مصلحت آمیز واقعا داریم یا خودمونو گول میزنیم؟ فرض کن تو صف نونوایی وایسادی. یهو یه نفر میاد خارج از نوبت خودشو میندازه جلو تو. اینجا اخلاق میاد وسط. آیا باید سکوت کنی و هرس بخوری؟ آیا باید باهاش بحث کنی و حق خودتو بگیری؟ آیا باید یه حرکت فیلسوفانه بزنی و نون خودتو باهاش تقسیم کنی؟ انتخاب با شماست، ولی بدونید هر انتخابی یه پایه اخلاقی پشتش داره. و اما منطق، این یکی مثل جعبه ابزار فیلسوفاست. بهمون کمک میکنه درست فکر کنیم، استدلال‌های قوی بیاریم و گول مغالطه ها رو نخوریم. منطق میگه چطوری فکر کنیم. مثال ساده، مثلا اگه یکی بگه همه گربه ها پشمالو هستن، همسایه ما یه موجود پشمالو داره، پس همسایه ما گربه داره. منطق اینجا میاد میگه صبر کن ببینم، از کجا معلوم اون موجود پشمالو سگ یا حتی یه فرش پشمالو نباشه؟ منطق کمک میکنه نتیجه گیری هامون بر اساس دلیل و مدرک باشه، نه حدس و گمان.
فلسفه سیاسی و اجتماعی به بررسی چگونگی سازماندهی جامعه، قدرت، عدالت، حقوق و وظایف شهروندان می‌پردازه. بهترین نوع حکومت چیه؟ آزادی فردی تا کجا ادامه داره؟ چطوری میتونیم یه جامعه عادلانه تر داشته باشیم؟ مثال واقعی، هر وقت پای صندوق رأی میریم و به یه نفر یا یه برنامه رأی میدیم، در واقع داریم یه تصمیم فلسفی سیاسی میگیریم. داریم انتخاب میکنیم که به نظر ما چه کسی یا چه سیستمی میتونه جامعه رو بهتر اداره کنه. حتی وقتی توی یه گروه دوستانه تصمیم میگیرید پیتزا سفارش بدید یا قرمه سبزی، دارید یه جور دموکراسی کوچولو رو تجربه میکنید. خوب رفقا، اینا فقط چند تا از شاخه‌های اصلی فلسفه بودن. دنیای فلسفه خیلی بزرگتر و جذابتر از این حرف است. از فلسفه علم و هنر گرفته تا فلسفه ذهن و زبان. شاید الان با خودتون بگین خب که چی؟ اینو به چه درد من میخوره؟ راستشو بخواید، فلسفه قرار نیست بهمون پول و موقعیت بده، ولی یه چیز خیلی مهمتر بهمون میده. قدرت تفکر انتقادی. بهمون یاد میده که دنیا رو عمیق‌تر ببینیم، سوالای بهتر بپرسیم و جوابهای سطحی رو قبول نکنیم. فلسفه مثل یه عینکه که وقتی به چشم میزنیم جزئیات بیشتری از زندگی رو میبینیم. بهمون کمک میکنه خودمون و دنیای اطرافمون رو بهتر بفهمیم، کمتر گول بخوریم، تصمیم‌های آگاهانه تری بگیریم و در نهایت زندگی پربارتری داشته باشیم. شاید حتی باعث بشه اون تبلیغات چیپس و پفک هم یه جور دیگه ببینید. خب، اینم از سفر کوتاه ما به دنیای فلسفه. امیدوارم براتون جالب بوده باشه. حالا نوبت شماست. کدوم یکی از این شاخه‌های فلسفه براتون جذاب‌تر بود؟ آیا سوال فلسفی خاصی هست که ذهنتون رو درگیر کرده باشه؟ حتما تو کامنت‌ها برام بنویسید. خیلی دوست دارم نظراتتون رو بخونم و با هم بیشتر گپ بزنیم. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و برای دوستای کنجکاوتون هم بفرستید و اگه هنوز عضو کانال نشدید حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید تا ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندید. قراره کلی چیزای باحال دیگه با هم یاد بگیریم. دمتون گرم که تا آخر این ویدیو با من همراه بودین. ذهنتون پر از سوالهای خوب و زندگیتون پر از جوابهای روشنگر. تا ویدیوی بعدی، بدرود.